سلام و درود، امیدوارم حال دلتون عالی باشه دوستان. اومدیم با قسمت سوم آموزش برنامه نویسی ربات تلگرام با Nest.js Node.js. خب یه چیزی من قسمت قبلی گفتم که یکی از دوستانم بهم یادآوری کرد، بحث این بود که گفتم پروژه های Nest.js انگولار یه همچین حالتی. دوستان پروژه های Nest.js چون از روی انگولار الگو برداری شده، از نظر ساختار به شدت شبیه انگولاره. یعنی کسایی که انگولار کار هستن خیلی راحت میتونن با پروژه های Nest.js ارتباط بگیرن، ولی این به معنی نیست میتونن مثل یه بک‌اند کار هم حرفه‌ای درک کنن. البته بگم انگولار کارا چون پروژه انگولار خیلی سرور ساید عالیه، احتمالش هست که بیشتر روی سرور ساید کار کرده باشن و اطلاعات خوبی هم داشته باشن، ولی نسبت به اون کسی که کلا بک‌اند کار بوده و اطلاعات کاملی راجع به بک‌اند داره شاید نتونن اونقدر ارتباط بگیرن. ولی باز هم میگم براشون خیلی ساده تر هست. برای همین قضیه عوض اینکه از اون کانونشنال عادی کامیتی لینک استفاده کنیم، از کانفیگ انگولار استفاده کنیم. و دوستان تفاوت آنچنان زیادی هم با هم ندارن ها. ضمناً یه تفکیک اسمی برای اینکه اگه یه زمان آپدیت خاصی اومد راحت ترین ددیکیت شدن انجام بشه. این جدا سازیه بین کانفیگ عادی و کانفیگی مناسب با انگولار هست. خب میریم سراغ قسمت بعدی. گفتم که یه چیزی داریم به اسم ریلیز ایت. بریم اول از همون بیاریم بالا. یه پکیجی داریم دوستان به اسم ریلیز ایت. کار ریلیزیت چیه؟ شما یه زمانی هست میخوای توی گیت هاب ریلیز بسازی. خب این دوتا رو هم بهتون توضیح میدم کارش چیه، به شدت مهمه. شما میخوای ریلیز بسازی از پروژه، یعنی به یه حدی رسیده، میدونی یه حد اوکیه، میخوای ریلیز بسازی. خب ریلیز ساختن من خودم تا حالا دستی تو گیت انجام ندادم، ولی با این ابزار شما به راحتی میتونی یه ریلیز برای پروژه بسازی. من میام از اول نصبش رو از روی npm خودش میدم npm release it. دوستان در مرحله اول بهتون بگم این برای شما تگ میسازه. شما وقتی بیاید توی ریلیز دو تا بخش داره. یه تگ میسازه، یه برچسب. خب که شما میای اینجا یه برچسب میذاری. من اگه بیام اینجا داخل ریلیزا، شما اگه کریت نیو ریلیز بزنی میاد از روی برنچ شما یا از روی یکی از اون تگاتون براتون ریلیز میسازه. من اکثرا تگا رو بر اساس ورژن میزنم. یا میتونیم بیاید تگ بسازیم و تگ ها هم تقریبا شبیه به ریلیز هست، ولی یه فرقی که دارن اینه که به عنوان یک ریلیز واقعی محسوب نمیشن. عین میمونه که شما بیای یه برچسبی درست کنی، مثل یه هلپری چیزی، یه پلیس هولدری یه جا بذاری که یه زمانی اگه نیاز داشتی ازش بیای ریلیز بسازی. نمیدونم متوجه منظورم چیه. این میمونه که شما یه کاغذ روی کاغذ یه سری دیتا ها رو بنویسی بذاری تو تگز، ولی قابل استفاده نیستن. هر زمان که خواستی میتونی بیای از اونها یک ریلیز بسازی. تا جایی که من اینو میدونم، اگه کسی اطلاعات بیشتری داره خیلی خوشحال میشم این زیر بنویسه که دوستان هم استفاده کنن. طبیعتا کامنت ها رو میخونم و اون کامنتی که مناسب باشه رو حتما توضیحات میدم و اون نفر رو هم شاید بیاریم بالا با هم دیگه یه صحبتی راجع به این قضیه داشته باشیم. توی زمینه برنامه نویسی هیچ کس نباید ادعا کنه که واقعا همه چی رو یاد داره. واقعا هر کسی ممکنه با هر درجه علمی هست یه جا رو بلد نباشه، این حداقل باور منه. خب میایم اینجا npm release it رو میزنم، ولی یه چیزی بگم، release it یه ابزار def dependencyه، پس نمیتونیم همینقدر راحت نصبش کنیم، یعنی الکیه. یا بعد اینطوری نصبش کنیم به صورت دستی که من دستیشو خوشم نمیاد، یا اینجوری npm release it بزنیم. اینو دوست دارم، خودش برامون کانفیگش میکنه. خب میام اینو میبندم که فضای بیشتری داشته باشیم. npm release it رو میزنم، میگه که نیاز به آپدیت دارم، این استال بشه چون سیستم تازه درست کردم، نصب نیست رو سیستم. میگم نصبش کن. خب میگه که پروژت میخوای با هر ریلیزت پروژت پابلیش بشه. میگیم که یس، بره روی اون. میخوام جدا از پکیج جیسارم کانفیگش باشه. بله. خب الان برامون یه فایل میسازه. من مجبورم دوستان یه خطی تو پروژه هم دارم، اونو میخوام بیارم داخلش. احتمالا نیاز باشه که پروژه رو یه لحظه پاس کنم. بذارین حالا تا انتها بره، تا وقت من بیام اینجا یک توضیح بدم. اون خطی که میخوام بیارم مربوط به کامیت لینته که زمانی که داره انگار ریلیز رو میسازه خودش میاد برای شما یه کامیتی رو انجام میده. چرا؟ چون میاد ورژن پروژه شما رو، این ورژن اینجا رو آپدیت میکنه.
همینجوری به حال خودش ول میکنه. برای همین قضیه یه کامیت خودش براتون ثبت میکنه. کانفیگش آورده تو پوش ریلیزیت. البته فکر کنم دوستان من اینجا کانفیگشو گذاشتم، بذارین یه نگاه. نه اینجا نذاشتم. خب ریلیز ایت، بذارین دوستان یه لحظه من ویدیو رو پاس کنم. خب دوستان من متن کامیتی که میخواستم براتون بیارم اینه. میگیم که گیت هاب ریلیزش ترو باشه و خود گیت میخوام یه کامیت مسیجی برام انجام بدی، چور میخوام یه چور برام ثبت کنی، یه ریلیز. اینو دوستان من درست از پروژه کمیل در آوردم، Nest.js سکولایز. الان یادم افتاد کجا دیدم اینو. GitHub at سکولایز، نه ببخشید، Nest.js/Sequelize. بریم تو گیتهابش. پروژه های خود کمیل رو بچه ها بخونین، خدایی چیزای خیلی خوبی توش هست برای یادگیری و استراکچرهای Nest.js. نگاه کنین دوستان دقیقا همینه. این دالر ورژن رو داره از کجا میخونه؟ اینکه وی که یک متن ساده است دیگه، اصلا هیچ باش کار نداریم. از اینجا دالر یه استرینگه که اومده برای انگار فرمت کردن استرینگ استفاده کرده. این وریبل کیورد اینجاست، یعنی شما میتونید دالر دیسکریپشن، دالر نیم، دالر آثور، اینا رو داره از اینجا میخونه. خب اینو یادتون باشه متنشو میتونین قشنگ بر خودتون کاستومایز کنید. من همین متن رو فعلا براش میذارم، یه کامیت جدید میزنم، git add نقطه git commit dash m چور دو نقطه adding release it package for creation releases tags. خب در حال حاضر این از این فرستادیم بره بالا. میریم سراغ قسمت قشنگ ماجرا که من واقعا خودم خیلی ازش لذت میبرم، کانفیگ داکر. واقعا یکی از لذت بخشترین قسمت هاست. اگه شما با داکر کار نکنی واقعا خیلی سختت میشه که پروژه رو بعد بخوای بیای برای محیط توسعه کانفیگ کنی. خب شاید خیلی اینو قبول نداشته باشن، بگن آقا من لوکالی کار میکنم مثلا از داکر استفاده نمیکنم. من نه، من واقعا عاشق داکرم، بدون داکر نمیتونم. خب میام اینجا اول از همه تو کانفیگ دیولپ هم میگم این کانفیگ داکرم فقط دیولپه. خب یه پوش داکر اضافه میکنم که داخلش داکر وارد، آقا همش همینه. ورژن نود.js هم دادم که در حال حاضر الان 17.1 آپدیتش میکنم. بذارین قشنگ درست درش بیاریم دیگه. یکی چک بکنیم داکر هابو. hub.docker node.js docker hub، میایم داخل آفیشیالش ببینیم و حتما دوستان از لتست نزنین هیچ وقت. پروژه شما استیبل با یه ورژنی میشه، نیاین از هر ورژنی برای کارتون استفاده کنید. خب پروژهتون رو استیبل با یه ورژن ببرین و تغییرش ندین مگر اینکه زمان داشته باشین کامل چکش کنین. دقیقا چجوری بهتون بگم، مثل اپلیکیشن های بازی های قدیمی بود یا نمیدونم اپلیکیشن های آهنگی که یک ریکوایرمنتی داره، باید اپلیکیشنی که شما بزنید یه ریکوایرمنتی داشته باشه، نمیتونین عوض کنین. اینو بیشتر کسایی که کار کرده اینو میدونن، ولی برای کسایی که اطلاع ندارن دارم میگم اپلیکیشن شما برای این نسخه ثابت باشه، نمیتونی عوضش کنی. استراکچر تو چیدی رفتی بر نگردی اینا رو عوض کنی. اگه داری از فلان پکیج استفاده میکنی تو پروژه با فلان ورژن، تموم. پکیج لاک برای همین وجود داره. پکیج لاک رو از رو پروژه پاک نکنین، اشتباهی که من قبلا میکردم. به هیچ عنوان این کار نکنین. پکیج لاک شما از روی این بعد نصبات رو انجام بدید. چجوریشو میگم؟ خب اصلا عوض نکنین. 18.17 تا جایی که میدونم آخرین ورژن در حال حاضر همینه. خب میایم پایین ببینیم که نسخه ای که نگاه کنین الان من اینجا زدم 18.17 ولی نگفتم آلپاین ورژن چند. مهمه این درسته، 18.17 آلپاین 3.18 ورژن سیستم عاملتون رو مشخص کنین. بعد میاین اینجا در حال حاضر Nest.js CLI مون Nest.js/CLI ورژن چنده؟ ورژن 10.1.17. بعد خب این داکر فایلمون تا اینجا کانفیگش درست. اوکی. البته فکر کنم من اینجا یه کار دیگه هم میکردم که الان دیگه اینو نمیخوام. نصب یارن بود، این قسمت رو دیگه نمیخوام. من قبلا از یارن استفاده میکردم چون سیستمم اینترنتش اختلال داشت.
دوستان من مجبور شدم ویدیو رو پاس کنم یه لحظه. خب این دوستان فایلی که داریم میبینین این داکر کامپوزیه که در حال حاضر من برای پروژه برای شروع کار میخوام استفاده کنم. ردیس توش اضافه میشه. بحث مونگو دی بی رو هم داریم برای منیجمنت کردن پروسس ها. حالا منظورم از پروسس چیه، کدوم پروسس توی اجرای کار توضیح میدم. در حال حاضر بدونین که دوستان این قرار داکر کامپوز باشه. لیبل زدیم برای انگار اون چیزی که قراره براش ساخته بشه و این میشه لیبل کارمون Nest.js بیس 10.1.17 آلپاین 3.18. این فایلمون رو این خود مسیر دایرکتوری فعلیمون که داکر کامپوز هست رو وصل کردیم به /opt داخل کانتینرمون و یه پوشه داکر یه استوریجی ساخته بشه که وصل /home و /storage. خب دوستان این فایل اگزمپل env مونه که در حال حاضر من گذاشتم. بحث مایسکیولش رو کلا ازش دیلیت میکنم، نیاز نداریم. فقط یه سوگر کانفیگ میذارم داخلش که این رو هم نیاز نداریم. الان دارم فکر میکنم بیشتر. و فقط اون چیزی که نیاز داریم یک اپلیکیشن کانفیگ اپلیکیشنمونه که یک نود env رو به ما بده، اپورت رو بده، اپ API ورژن رو بده، API پرفیکس. این دوتا هم میتونه نباشه، پیش فرض میذارم فعلا. خب اپ بیس یا DNS دامین باشه که حالا اگه لازم باشه بعد کاربردشون رو بهتون میگم و اپ استوریج پس که استوریج پسمونه. تمام برای این جلسه کل کانفیگی که میخواستیم همینا بود. مرحله بعد میخوام راجع به npm rc build sh و اینستال و رپ باهاتون صحبت کنم و تمام. به لطف خدا سپاسگزارم تا اینجا ما بودید. فعلا خدا نگهدارتون.